بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ما شما ستاپ ورچوال ماشین کار میکنیم که چطور میشه و چطور عمل میشه. ببینیم بار اول ضرورت بیسته که سافیر ورچوال ماشین را ران کنیم. 6 ورژن بیشتری است که سیستم زیاد سلو نمیکنه و مکمل امکاناتی که دواشمه بالا است داره. ببینیم اینجا چندین اپشن هست که متوجه شدیم. به خاطر نمودن ورچوال ماشین شما ضرورت به سافیر هم داریم. سافیر هم باید باشه. هدف سافیر همی اپریتینگ سیستم 2008 سرور و 7. ببینید اینجا دو قسم اینستالیشن است. یک تایپیکل است و دیگه کاستوم است. ما ضرورت داریم که تایپیکل انتخاب کنیم. باید دیفالت کدام امکاناتی که وجود داره از طرف کمپیوتر و در کاستوم به این معنی که ما میتونیم میره کاستوم کنیم. در دسکتاپ چیزا باید آیکوناش برای ما کرییت شد ما اینستال. ببین وقتی که سافیر ران شد پس از اون ما ضرورت داریم که مشخص کنیم آیا چی اینستال کنیم. لینکس، یونیکس، مایکروسافت و مثلا سنسولاریس اپریتینگ سیستم های مختلف اینجا بیده است. اگر شما هر اپریتینگ سیستمی که ران میکنیم به این انتخاب میکنیم و باید اصولی هم باید برای شما باشه. ولی دیگه چیزی که مهم است در وقت اینستالیشن همین ورچوال ماشین ضرورت به همین قسم فایل های ورچوال هم است که باید مکمل اویلیبل باید باشه. همین قسم نیتورک سیتینگ است که باید شما را انجام میکنید. فایل های نیتورک باید باشه. اگر نیتورک سیتینگ شما غلط انتخاب کنید باید هم ورچوال ماشین بگید درست کار کنید. انتظار میکنیم به یک پروسس. ببینید متوجه شدین فعلا ما میخوایم که کانفیکریشن ورچوال ماشین انجام بدیم. یک پروسس پیش میبریم. اینجا چندین سوال است در وقت کانفیکریشن ورچوال ماشین. برای اول وقتی که شما این نیتورک ستاپ میکنید را جور میکنید از ورچوال نیو ورچوال ماشین سیتینگ میرید یک پروسس انکس میکنید. باز هم اینجا دو سوال است که تایپیکل اینستالیشن یا کاستوم. هدف از کاستومی است که شما مشخص میکنید کدام چیزا باید ران شود و کدام چیزا باید ران نشود. تایپیکل به این معنی که پیش کدام کانفیگریشن که وجود داره. ببینیم پیش گفتیم که اینجا شما باید اپریتینگ سیستم مشخص کنید مایکروسافت سایت. اگر شما در مایکروسافت سایت میرین در مایکروسافت سایت در ورچوال ماشین از ویندوز 3.5 شروع شده الا 2008 سال. اگر شما میخواین که لینکس انتخاب کنید یا ناول انتخاب کنید یا سنسولاریس باز میرین در لینکس هم میشم ورژن های مختلف. ولی ما همراه چیزا کار نداریم. ما میریم با کجا؟ با مایکروسافت مثلا میریم با سرور 2008. اینجا دو اپشن است. یک سرور 2008 است و دیگه 64 بیس است. ولی سوال است آیا اپریتینگ سیستمی که شما دارین بکنید تو 64 بیس است یا 32 بیس است؟
اگر 64 بیتس باشه شما ضرورت دارید 64 بیتس دیگه هم مشخص کنید. فرق داره نظر به اینکه اپراتینگ سیستمتان چی است. فعلا اپراتینگ سیستمی که ما همراه ما داره برای 64 بیتس است. پس این اپشن ما مشخص میکنیم. این پروسس نکست میکنیم. نکست میکنیم پروسس. در اینجا چندین اپشن است. اپشن در برای بریج. هدف از بریج چی است؟ هدف از بریج این است که اگر ما یک اپشن انتخاب میکنیم امی ورچوال ماشین ما میتونه همراه فیزیکال کمیونیکیشن کنه. سیستم فیزیکی داریم، میخوایم که ورچوال ماشین باید همراه اونو صحبت کنه تا ضرورت است که انتخاب کنیم. اگر ما نتینگ انتخاب میکنیم یوز نیتورک ادرس ترانزلیشن، هدف از این است که این ورچوال ماشین میتونه همراه ورچوال ماشین دیگه صحبت کنه. که مثلا شما ببینید اگر اپشن اخیری انتخاب میکنم به این معنی است که تنها همراه خودش یک نیتورک جور میکنه، دیگه همراه نیتورک دیگه صحبت نمیکنه. اگر ما این را میگیم که نه هیچ نیتورک استابلیش نشه، ضرورت است که اپشن اخیری بریم. ما میگیم نه دیفالت اپشن میمونه. شما مجبور هستید که ورچوال 24 جی بی سایز باید داشته باشید. چقدر 24 جی بی ورچوال باید سایز باشه همراه شما. این اپشن شما کلیک میکنید و پیش میرید. وقتی پروسس پیش بردن در اینجا شما میتونید مموری، ریم و اینترنت و ساوند و دیسپلی مکمل چیزا شما میتونید ست اپ کنید. ولی چیزی که مهم است سی دی 2008 سرور وجود داره اینه. اگر است همراه شما پس تو را در سیستم میذارم. بعد از این اینستالیشن شروع میشه. اگر سی دی همراه شما نیست و ایمیج است پس شما ضرورت دارید که ایمیج مشخص کنید. ببینید ایمیج چیزا مشخص میشه. فعلا خب در یو اس بی اس همراه ما ایمیج 2008 اینجا انتخاب میکنیم برشتم. از کجا ببینیم بریم در سید رام. این سید رام کلیک کنیم. یه اتوماتیک انتخاب است به این معنی که این اینستالیشن باید از چی گرفته شد؟ از سی دی. ولی اگر ما شما میخوایم که از ایمیج این اینستالیشن گرفته شد پس میگیم که اینجا. بعد شما باید مشخص کنیم که از چی؟ ما میگیم که از یو اس بی باید اینستالیشن انجام شد. را اوکی میکنیم این پروسس start this virtual machine. را کلیک میکنیم. استارت میشه این پروسس و اینستالیشن 2008 سرور برای ما شروع میشه. وقتی اینستالیشن شروع شد تقریبا مثل که عادی اینستالیشن شما مثل که ویستا میکنیم یا ایکس پی میکنیم اما چی میکنیم اینستالیشن دیم شما منجا میشه. ولی مهم سوال دیگه است که ای اپراتینگ سیستمی که ما میتونیم به این فعلا نمید 2008 سرور ران کنیم یا اپراتینگ سیستم خود سیستم چی است؟ آیا سیستم 64 بیتس است یا نه؟ اگر سیستم 32 بیتس باشه پس شما ضرورت دارید که 32 بیتس ویندوز امکانات داره. غیر از او اگر 64 بیتس باشه شما امکانات داره که 64 بیتس ویندوز هم سیستمتان ران کنید. فعلا سیستم 64 بیتس سپورت میکنه. خب برای مثل که ما ایمیج پیش از اینکه میره ران کنیم از یو اس بی بگیریم میره در کامپیوتر کپی کنیم. میشه رو ما بود کنیم. اول Okay. Welcome to them. Oh, full copy. I know. Oh, I can do this. se virtual machine بیارم مثلا 32 بیتس داره. فعلا دست 32 بیتس. 32 بیتس که انتواره داره تا نظر 4 بیتس تا ساده ولی این نگونه موضوعات رو بسید که 32 بیتس نمیدارم بوری که به 64 اگر پاکت اینجا بگیری پاکت میگه روش پاسران کنید و چیکار که زیاده ویندوز پاسران که دست سیستم جای نیستی پس که کسی سوالا داخل ما سیستم جای نیستی
مشکل داره. پس چه کار وکړئ؟ لاړ شئ مای ډاکومنټ ته. له مای ډاکومنټ نه دغه وینډوز مربوطه وینډوز مور لرې کړئ. دغه کوم پاتې ده تاسې غواړئ دا موږ نه رن کوو. دلته ډیلیټ پریس کړئ، دغه وینډوز ریموف کېږي، له منځه ځي. دلته هم شته، تاسو لاړ شئ همیشه پرې ډیلیټ فرام ډیسک، دا وینډوز به له منځه ولاړ شي. اوس د دې لپاره ستاسې انسټالیشن وکړئ. څه کار کوئ؟ نیو ورچوال ماشین ته ځئ، نیکسټ کوئ دا پروسس، نیکسټ دلته انتخابوئ وینډوز 2008 سرور، دا هم نیکسټ کړئ، نیکسټ کړئ دا پروسس، نیکسټ 14 GB وینئ. دا هغه ورچوال اپلیکیشن بیا که ستونزه جوړېږي بیا وروسته پیغام راکوي، بیا کولی شئ بل ځای ورته انتخاب کړئ. حتی دا ورچوال ماشین چې کولی شئ بیخي یو بل ډرایو کې راشي، بس مشکل نشته. ببینید که سیستم اتومات انتخاب است. آره شما درست ببینید که انتخاب سیستم رو انجام بدید. اگر مشکل پیدا شد به اون صورت شما میرین انتخاب میکنید. غیر از اون شما یک پروسس پیش میبرید. استارت میکنید ماشین استارت میکنید. اوکی یس دا پروسس کله چالان شد ببینید جریان پیدا میکنه. انتظار میکنم به این پروسس. لنگویج کیبورد مکمل کنیم. ما باینده میبینیم که روی پشتو و دارید کنیم داریم. ما قرار داریم که ما رای مایکروسافت و مکمل سیستم لوکالایز داریم. با زبان پشتو و دارید تبدیل داریم. باینده اگر شما پشتو و دارید انگلیسی کار میکنیم به این مناسبه که مکمل لنگویج اینجا ویلیبل میشه. که مکمل کنستان تبدیل میشه با زبان پشتو و دارید. تقریبا 2 سال است که مخابرات فری کار کرد و مکمل داره لوکالایز کرد. و آینده شما همون زبان مربوطه را میتونید که به اینجا اکسس کنید. خب این پروسس ما نیکست میکنیم. انستال ناو یه اپشن را کلیک میکنیم و بعد از اون شما ضرورت دارید که های مربوطه را باید مشخص کنید که هر جای باید سایز گرفته شد. درسته به شما از این پروسس که شد این سرای این لایسنس سوری لایسنس چیزی هست که شما قرارداد دارید با مایکروسافت. وقتی شما میرین با مایکروسافت و با مایکروسافت میرین که همراه شما قرارداد داشته باشین. به صورت شما ضرورت دارین که درصد مقابله عمومی باید با مایکروسافت بدید. باید با مایکروسافت پیسه بدید. اگر با مایکروسافت پیسه داده نشه مایکروسافت گرفته میشه. این پیسه اکسم گرفته میشه که اگر وقت برانچ محلیش هست از طریق برانچ محلی به اینجا دایرکت پیسه گرفته میشه. یا موضوعی هست که شما از طریق ایمیل او را میدید. یک کی است و او کی را اینجا میدید. به این معنی است که این سیستم اکتیو میشه. هدف از اکتیو نمودن این است که اپگرید شما میگیرید. و اپگرید از کی میگیرید؟ اپگرید از مایکروسافت میگیرید. از کدام سرور؟ WSA سرور. که در اینجا ما شما میتونم که WSA سرور چیست. ببینید اینجا میگن که یس اتوماتیکلی باید این پروسس انجام شد. اینجا نو میگن که باید ما نمیکنم که کی را انتر کنیم. یا میکنم که مثلا انستالیشن اینجا انتر شد.
این ویندوزها هم از اکسل کار میکنه، شما میتونید اون رو یوز کنید، استفاده کنید. چیزی که مهم است خوب است که لایسنس بشه. لایسنس برای کمپانی کلان کنید، ولی وقتی که شما را از کیس استفاده میکنید، کلاس استفاده میکنید، باز مشکلی نیست. ببینید اینجا خوب است این سری چندین استاندارد وجود داره. ما پیش اصلا فکر کنیم شاید تنها دیتا سنتر باشه. ببینید تنها دیتا سنتر نمیشته است. ببینید استاندارد ادیشن وجود داره. وایمکس هم انترپرایز وجود داره، دیتا سنتر وجود داره. انترپرایز استاندارد کور، انترپرایز کور، دیتا سنتر کور. این چی است؟ استاندارد ادیشن است که به خاطر اسمال ارگانیزیشن استفاده می شود. اگر کمپانی کم باشه، هدف از کمپانی کم چی است؟ یوزرش از 10 شروع الی 500. شما در کمپانی از 10 شروع الی 500 کارمند دارید، خب نمیشه که استاندارد انتخاب کنید. اگر هزارها 9999 یوزر دارید، به اون صورت شما ضرورت دارید که در انترپرایز ادیشن برای قیمتش هم تفاوت داره. اگر شما دیتا سنتر میگیرید، این به این معنی است که اینمی ادیشن به سطح کشور شما را میکنید. مثلا معلومات نشنال آیدی کارت است، تشکیل است. مثلا ما کدام سرورایی که داریم در مخابرات، چرا مکمل نفوس، مکمل نفوسی که در افغانستان است که به اون وقت که تذکره جور میشه، همین معلومات باید در سرور جمع شود. که سرور باید پابلیک داشته باشه که او نگاه کنید معلومات. پس دو صورت ما ضرورت باید استاندارد داریم. استاندارد ادیشن کور، هدف از کورش چی است؟ پایین سی اقسام دیگه میگیم به نام کور. هدف یزی است که در اینجا مکمل امکانات رو کاماند لاین هم اویلیبل است. ما چی کار میکنیم؟ ما شما میگیم که کور اینستالیشن شود یا انترپرایز یا استاندارد. استاندارد خوب به این است که سرعت کن کمپیوتر ورچوال ماشین خوب نگاه میکنه یا سلو نمیکنه. خوب است که ما استاندارد انتخاب کنیم. اگریمنت همراه مایکروسافت قبول میکنیم درباره اپدیت، برای خدمات اینترنتی، برای سرویس‌های سابقه‌ای سرویس‌های اینترنتی. شما مکمل هم قسم خدمات مختلف دیگه است که یعنی لایسنس یا اگریمنت یا قراردادی که شما دارین همراه مایکروسافت رو مکمل قبول میکنیم و امضا میکنیم. دیگه میگه دیجیتال سیگنچر. سوال دیگه است که اینجا ما دو آپشن داریم، اپگرید و کاستوم. هدف از اپگرید این است که اگر شما پیش 2003 سرور دارین و سال 2003 سرور 2008 سرور ران میکنیم، سجلی که انداختیم داریم اپگرید انتخاب کنیم و شما چی اینستال میشه؟ این اپگرید میشه. اگر میخوایم کنیم ما کاستوم میکنیم. هدف از این است که ما این اینستالیشن هم میخوایم که خودم انجام میدیم. درایوها رو فرمت کنیم، در درایوها نیو اینستالیشن انجام میدیم. دو صورت برای اینجا با کاستوم اینستالیشن. فعلا اگر در درایو سایز کم بود، دیگه برای ما آپشن میشه که سایز کم است شما نمیتونید اینستالیشن انجام بدید. ما میگم نیو، چرا کلیک میکنیم و میشه که شما هر چقدر انتخاب میکنید 16 جی بی هر سایزی که شما مشخص میکنید. ولی در 2008 سرور و در 7 این امکانات وجود آمده که شما امکانات شرینک دارید و شرینک این امکانات داره که از یک درایو سایز میگیره یک درایو دیگر تشکیل میکنه. مثلا فرض کنید شما در کامپیوتر سایز کم دارید و امکانات هارد دیسک زیاد است، شما میتونید که یک درایو فیزیکی دیگر شرینک فعال کنید. میشه تو پروسس ما شما عملی ببینید. و این را ما نکست میکنیم. ما میگم امی یک درایو تشکیل میکنیم. پس هم میتونیم که یک درایو دیگر اینجا تشکیل کنیم. توجه بچین این پروسس نکست میکنیم. حالی اینستالیشن پیش کنیم. وقتی اینستالیشن پیش رفت بعد از او باز ما ضرورت داریم که در داخل ویرچوال ماشین ستینگ نیتورک انجام بدیم. که ستینگ نیتورک چطور انجام میشه انتظار کنیم برای پروسس.